دیگه از سایت‌های خبری داخلی تیتری زده با این عنوان: سیب زمینی‌های پاکستانی ایرانی از آب در اومد. سیب زمینی گرونتر از آووکادو. توی این خبر اومده در حالی که وزارت جهاد کشاورزی در بهمن ماه مجوز واردات 50,000 تن سیب زمینی رو از پاکستان و ترکیه صادر کرد و انتظار میرفت قیمت‌ها عقب نشینی کنه، اما همچنان در روی پاشنه قبلی میچرخه. ویدیوهای زیادی دریافت کردیم از شهروند خبرنگاران من و تو در مورد گرانی سیب زمینی. یکی از اونها رو الان می‌بینیم. سلام به شبکه خوب من و تو. 20 کیلو سیب زمینی 1,000,000 تومان. سیب زمینی که سران سقوا اومدن جلسه گذاشتن که قیمتشو تنظیم کنن. ما در بهمن و اسفند ماه گزارش‌های زیادی از شهروند خبرنگاران من و تو دریافت می‌کردیم که خبر می‌داد از رد شدن قیمت سیب زمینی از مرز 60,000 تومان، اما طبق خبرهایی که رسانه‌های داخلی امروز منتشر کردند، هر کیلو سیب زمینی در نقاط مختلف تهران بین 55 تا 89,000 تومان به فروش میرسه و قیمت این محصول در سایت‌های فروش آنلاین برای هر 1,5 کیلو تا 179,000 تومان هم رسیده و قیمت سیب زمینی رو از محصولات لاکچری مثل آووکادو هم گرونتر کرده. تمام اینها در حالیه که رئیس اتحادیه بارفروشان تهران امروز معضل گرانی سیب زمینی رو تعطیلات نوروز و فعالیت نکردن رانندگان اعلام کرده که باعث شده سیب زمینی به بازار نرسه و قیمتش افزایش پیدا کنه. این مقام مسئول ادعا کرده که سیب زمینی‌های جیرفت و شهرستان‌های خوزستان آماده عرضه به بازار و طبق گفته او این یعنی در کمتر از یک هفته دیگه قیمت سیب زمینی کاهش پیدا خواهد کرد. البته از اونجایی که افزایش قیمت تقریبا تمام کالاها در ایران به نوعی به نرخ دلار بستگی داره، مهمه که اشاره‌ای داشته باشیم به خبری از خبرگزاری اسوسییتد پرس که از تهران گفته خیلی از صرافی‌ها دیروز و امروز در اولین روزهای کاری بعد از تعطیلات نوروزی مغازه‌هاشون رو زودتر تعطیل کردن. یک صراف به اسوسییتد پرس گفته تغییر مداوم نرخ تبدیل ارزهای خارجی نسبت به ریال باعث شده تا صرافان از خرید و فروش خودداری کنند. گفته میشه کاهش شدید فروش نفت ایران، تورم شدید و تنش‌های احتمالی بین غرب و جمهوری اسلامی به افزایش قیمت دلار در هفته‌های آینده دامن خواهد زد. ما برای بررسی بیشتر این موضوع از خانم روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی، دعوت کردیم تا با ما باشن. خانم آسترکی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. آینده آشفته بازار سیب زمینی در ایران رو با توجه به اتفاقاتی که طی چند ماه اخیر افتاده چطور ارزیابی می‌کنید؟ با درود به شما و همه بینندگان عزیز، آنچه که رخ داده و آنچه که الان شما هم در گزارشتون اشاره فرمودید که بهانه‌های، من از عنوان بهانه استفاده می‌کنم، بهانه‌هایی که برای افزایش قیمت سیب زمینی و همینطور کمیاب شدنش در برخی از محله‌ها عنوان میشه، بیشتر اون فرافکنی هست که داره با مدیریت سازمان یافته مقامات دولتی انجام میشه بدون اینکه به ریشه های این مشکل اشاره نشه. ریشه های مشکل کمبود سیب زمینی که یه سابقه چندین ماهه الان پیدا کرده و گرانی این محصول برمیگرده به سوء مدیریت وزارت جهاد کشاورزی و مشکلات ساختاری اقتصاد که اثرگذار بوده بر افزایش قیمت این محصول. از جمله اینکه به طور مثال دولت بعد در سال گذشته مقادیر سیب زمینی رو ذخیره می‌کرده برای فصول سرد که این محصول کم میشد عرضه محصول، بس در سالهای قبل این اتفاق میافتاد، سال پیش این اتفاق نیفتاد و باعث شد که بحران سیب زمینی از پاییز آغاز بشه. و همینطور عواملی که در اقتصاد ایران وجود داره و باعث میشه که هزینه تولید برای کشاورز بره بالا. هزینه کود برای کشاورز بالا رفته، هزینه دستمزد بالا رفته، بحران انرژی روی تولید محصولات کشاورزی اثرگذار بوده و همینطور هزینه حمل و نقل. یعنی این بهانه‌ای که به دلیل اینکه رانندگان در نوروز کار نکردن الان سیب زمینی کمیاب شده یا گران شده، بیشتر فرافکنی دولت هست. در ماه‌های پیش رو هم بستگی به این داره که آیا دولت میخواد بعد از چندین ماه
این بحران رو حل بکنه یا نمیخواد حل بکنه. مجوز صادرات دوباره قرار صادر بشه مثل اتفاقی که در ابتدای پاییز افتاد و یکی از عوامل اثرگذار بود یا نه؟ آیا دولت میخواد بر توزیع این کالا و در چرخه تولید تا توزیع نظارت کارآمد داشته باشه یا نه؟ اگر همان روالی که در ماه‌های گذشته در جریان بوده ادامه پیدا کنه، قطعاً این نوسانات قیمتی برای سیب زمینی ادامه پیدا خواهد. توی خبر در مورد گزارش اسوسییتد پرس در مورد بازار ارز ایران گفتیم با توجه به افزایش نرخ دلار و تأثیر مستقیم اون بر هزینه‌های تولید مثل کود، سم، سوخت و حمل و نقل چطور میشه انتظار داشت که دولت بتونه قیمت سیب زمینی و یا هر محصول دیگه ای رو کنترل کنه؟ به نظر شما آیا دولت فقط با شعار نظارت میتونه مقابل موج گرانی ایستادگی کنه؟ شما اگر به هر شهروند عادی در هر جای دنیا، نه به یک اقتصاددان یا تحلیلگر اقتصادی، بگید که یک دولتی وجود داره که الان 6 ماه بحران قیمت و توزیع و کمبود سیب زمینی رو در کشورش ایجاد کرده، در حالی که اون کشور خودش تولید کننده و صادر کننده این محصول کشاورزی هست، به شما میگه اون ساختار یک ساختار فشل و ناکارآمده. دولت در جمهوری اسلامی احساس میکنه که اگر پشت میز مقامات تیم اقتصادی بنشینن و مصوب کنن که فلان کالا باید با فلان قیمت به فروش برسه، اقتصاد دست نگه میداره و گوش میده ببینه مقامات جمهوری اسلامی چه گفتن. دقیقاً در مورد سیب زمینی و بقیه کالا هم همینه، یعنی اقتصاد به قیمت گذاری دستوری یا به شعارها یا به وعده‌های مسئولین جمهوری اسلامی توجهی نداره. اقتصاد مسیر خودش رو میره. همونطوری که فرمودید بحث افزایش قیمت ارز رو ما داریم که اثرگذار هست در تولید تمام محصولات و کالاهای داخلی و قیمت کالاهای وارداتی. بحث بحران انرژی رو داریم که به شدت امسال بر روی صنعت و واحدهای تولیدی و کشاورزی اثرگذار خواهد بود و همینطور بحران خروج سرمایه از اقتصاد ایران و البته بحرانهای سیاسی پی در پی که جمهوری اسلامی ایجاد میکنه و همه اینها باعث میشه که نه قیمت سیب زمینی بلکه قیمت هیچ کالایی با آرزوها و وعده‌های مقامات جمهوری اسلامی کاهش پیدا نکنه. خانم روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی، سپاسگزاریم از حضورتون در برنامه امشب.